خب توی این ویدیو میخوایم نحوه استفاده از دیفالت ستینگ شماره 12 رو ببینیم. مود جالبی هست. با استفاده از این مود من میتونم رفرنس سرعتمو یا اسپید ست پوینتمو از طریق بذارید این رنگش رو عوض بکنیم که اسپید ست پوینت هم رو از طریق آنالوگ اینپوت بدم. یعنی من یه پتانسیومتری به این شکل روی مجموعه آموزشیم دارم. با این پتانسیومتر رو کم و زیاد بکنم یه ولتاژ 0 تا 10 تغییر میکنه و به تبع اون سرعت من هم تغییر خواهد کرد. یعنی اگر من روی این مجموعه آموزشی برم، ما تو این پتانسیومتری که اینجا قرار دادیم میایم یه دونه وایرینگمون رو اینجوری انجام میدیم. اینو وصل میکنیم به این 10 ولته، اینم وصل میکنیم به این زمین، اینو خروجیشو با رنگ آبی هم مشخص میکنم. این خروجی رو وصل میکنیم به اینجا، اینم وصل میکنیم به گراند. حالا الان اینجا ولتاژ 0 تا 10 ولت میاد که باعث میشه سرعت موتور من تغییر بکنه. 3 تا ورودی دیجیتال هم استفاده میکنیم. دیجیتال اینپوت 0 و 1 و 2 رو هم استفاده خواهیم کرد. برای چه کاری؟ برای کارهای مربوط به من 12 رو بیارم، شماره 8 12 دیجیتال اینپوت شماره 0 1 2 رو هم استفاده خواهیم کرد. یکیش آن آف میکنه برای روشن خاموش کردن، یکی جهت رو برعکس میکنه، یکی هم در واقع اکنالج فالته. یه کار جدیدی هم که توی این آزمایش انجام میدیم اکچوال اسپید رو هم خواهیم دید. یعنی ما خروجی رو که یه ولتاژ بین 0 تا 10 ولت، یعنی میتونیم هم رو 4 تا 20 میلی آمپر ست کنیم، هم رو 0 تا 10 ولت. ما رو 0 تا 10 ولت ست میکنیم و واقعا با ولت متر اندازه گیری میکنیم که چجوری این اتفاق میفته. خب من میرم همه این کارا رو از اول تو نرم افزار تیا پورتال انجام میدم. مود 12 رو انتخاب میکنیم و پارامترها رو تنظیم، دانلود، وایرینگ رو انجام میدیم و تست نهایی رو میگیریم. خب توی نرم افزار تیا پورتال من میام توی پروژکت ویو یه دونه در واقع نیو پروژکت ایجاد میکنم. اجازه بدید اینو کلوز بکنیم، کلوز بشه. یه دونه پروژکت ویو، یه دونه کرییت نیو پروژکت، اسمش رو میذاریم G120C و در واقع آنالوگ ست پوینت قرار میدیم. اینجا هم تو توضیحاتش مینویسیم کنترل اسپید ست پوینت using default setting شماره 12. خیلی خوب، اینو من کرییت میکنم. میام اینجا کانفیگور دیوایس میزنم، اد نیو دیوایس میزنم، درایو G120C رو انتخاب میکنم. مدلی که ما باش کار میکنیم PN هست. خدمت شما عرض کنم که فریم سایز A هست. 1.1 کیلووات رو انتخاب میکنم. ورژن ما ورژن 4713. گزینه اد رو میزنم، درایو من اضافه میشه. میام تنظیمات شبکه رو انجام میدم. آی پی کامپیوتر من 192.168.0.1 هست. یه ساب نت اضافه میکنم. آدرس درایو رو میذارم رو عدد C و این میشه تنظیمات شبکه من. خب حالا میام تو قسمت کامیژنینگ، میام کامیژنینگ ویزارد رو انتخاب میکنم. اپلیکیشن کلاس من SDC هستش یا همون استاندارد درایو کنترل که توی ویدیو قبلی راجبش صحبت کردیم مفصل. اون ویدیو که لینکش هم توی قسمت زیر ملازمه فقط میتونید این ویدیو رو ببینید. تو قسمت بعد من میخوام درایوم به صورت کامل از طریق خود درایو کنترل بشه و تنظیم در واقع از طریق PLC نباشه. گزینه نکست رو میزنم. مودی که میخوام براش انتخاب کنم مود شماره 12 هست، همونطور که ملازم بفرمایید استاندارد IO with analog set point.
دیجیتال اینپوت 0 کار آن آف انجام خواهد داد. دیجیتال اینپوت 1 بر من ست پوینت رو ریورس میکنه، یعنی جهت درایو رو برعکس میکنه. دیجیتال اینپوت شماره 2 کار اکنالج فالت ها رو انجام میده. دیجیتال آوتپوت 0 اگر فالتی داشته باشه عمل میکنه. دیجیتال آوتپوت 1 اگر الارمی داشته باشه عمل میکنه. آنالوگ اینپوت 0 به عنوان مین ست پوینت خواهد بود، یعنی من اینو کم و زیاد بکنم سرعت من کم و زیاد خواهد شد. اکچوال اسپید رو هم میتونم تو آنالوگ آوت 0 ببینم. نکست رو میزنیم. استاندارد IEC هست، 400 ولت هستیم، فیلتری نداریم، مقاومت ترمزی نداریم. تنظیمات پارامترهای موتور من وارد میکنم. نوع موتورم اینداکشن یا موتور القایی هستش. طبق این مقادیری که اینجا ما داریم رو درایو، مقدار جریان 1.04 من وارد میکنم جریان رو. 1.04 وارد میکنم. توان رو 3700 کیلووات انتخاب میکنم. سرعت 1370 RPM است. اون مقادیر هم همونجا سر جاش میمونه. نکست رو اینم که نوع کانکشن موتور منم استار، سنسوری هم ندارم. گزینه نکست رو میزنم. باز هولدینگ بریک ندارم. نکست رو میزنم. اینو میخوام نهایت به 1 آمپر لیمیت کنم. مینیموم سرعتم 0، ماکسیموم میذارم رو 1300. رمپ آپ رمپ داون روی 10 ثانیه. نکست. نوع در واقع لود من کانستنت لود هست. میخوام شناسایی موتورم از طریق استند استیل یا توالت ثابت انجام بشه. نکست رو میزنم. سامری از کل کار به من داده میشه و گزینه فینیش. خب این کارهایی بود که من باید اینجا انجام میدادم. خب من درایو رو یک بار خاموش میکنم، دوباره درایو رو روشن میکنیم و بعد پارامترهای بعد از اینکه درایو به حالت استیبل رسید، پارامترهایی که تنظیم کردیم رو توی درایو دانلود میکنیم. خب الان من گزینه دانلود رو میزنم. خب بعد از اینکه من این تنظیمات رو انجام دادم، گزینه دانلود رو میزنم که اون پارامترها دانلود بشه. خب میام تو قسمت درایو رو انتخاب میکنم، دانلود رو میزنم و گزینه لود. منتظر میمونیم تا پارامترهای جدید درایو داخلش بشینه و فرآیند دانلود کامل بشه. خب این اتفاق کامل شده. من این برای اینکه بتونیم ببینیم چه اتفاقی میفته دوباره میام پارامترهای مربوط به ستینگ 12 رو اینجا میارم، میریم سراغ درایو وایرینگ رو انجام میدیم و نتیجه کارمون رو اونجا میبینیم. خب من سیم بندی ها رو انجام میدم. این سیم مربوط به خروجی 10 ولت هست. اینجا مربوط به خروجی که میره به ورودی درایو. یه زمین هم نیاز داریم به این شکل. این گراند به این گراند متصل میشه و به این گراند هم متصلش میکنم. من برای اینکه از عمل کرده این قسمت مطمئن میشم از یه ولت متر استفاده میکنم. ولتاژ این دو سر رو میبینم که وضعیتش به چه شکلی هست. خب الان مقدار ولتاژ مشخص هستش. خب من الان یه دونه رو با گراند میگیرم، یه دونه رو با ولتاژ این نقطه به این شکل، همونطور که ملاحظه میفرمایید الان 0.2 ولت و این مقدار اگر مشخص باشه تا 10 ولت قابل تغییره. خب پس این قسمت کار اوکی هستش. حالا کاری که باید انجام بدیم اینه که
طبق اون چیزی که تو صفحه میبینید یه دیجیتال اینپوت شماره 0 میخوایم، یه شماره 1، یه شماره 2 که مربوط به عملیات آن و آف کردن، ریورس کردن و اکنالجه. خب اینها رو هم ما داشته باشیم. لطفاً 3 تا سیم دیگه به من بدید زرد رنگ. خب این میشه دیجیتال اینپوت شماره 0، دیجیتال اینپوت شماره 1 و دیجیتال اینپوت شماره 2 رو من اصلا با یه رنگ دیگه میذارم. اگه سبز داشته باشیم یه رنگ دیگه متمایز که بدونیم اون مال اکنالج، اشتباه نکنیم با ورودی. این رو هم من برای اکنالج استفاده میکنم. یه ورودی 24 باید بهش بدیم. ممنون. که 24 رو من از اینجا میارم وصل میکنم به اینجا و برای اینکه به این قسمت هم برسه به اینجا هم وصل میکنم. زمین رو هم به همین ترتیب کام 1 متصل میشه به این قسمت و از اینجا هم به گراند کلی وصلش میکنیم. این هم میشه کل فرایند وایرینگ که باید اتفاق بیفته. خب این رو من سرعت رو فعلا رو 0 میذارم. الان همونطور که ملاحظه میفرمایید چون ما پارامتر جدید ریختیم داخل درایو، فرایند موتور ایدنتیفیکیشن باید انجام بشه. من یه بار دکمه آن رو میزنم، میره رو فرایند موتور آیدی رو انجام میده، منتظر میمونیم این فرایند تموم بشه. خب الان آماده است که از من ست پوینت بگیره. من این رو برمیگردونم سر جاش، ست پوینت رو تغییر میدم همونطور که ملاحظه میفرمایید به راحتی الان روی 302. من استارت رو میزنم، موتور من شروع میکنه به حرکت کردن. الان میتونم به راحتی از اینجا سرعت رو کم و زیاد بکنم. حالا برای اینکه بتونم سرعت رو ریورس هم بکنم از دیجیتال اینپوت شماره 1 استفاده میکنم. اینو قطع میکنم، دیجیتال اینپوت شماره 1 رو وصل میکنم. همونطور که ملاحظه میفرمایید موتور الان باید در جهت ریورس، دیجیتال اینپوت 1 موتور در جهت، البته این آن باید حتما وصل باشه که بتونه موتور رو در جهت ریورس حرکت بده. دوباره اینو الان اینجا علامت منفی، دوباره اینو برمیگردونم، موتور در جهت فوروارد شروع میکنه به حرکت کردن تا به مقدار سرعت خودش برسه. حالا نکته که خیلی مهمه، همونطور که تو شکل میبینید آنالوگ اوتپوت شماره 0 به من اسپید اکچوال رو میخواد نشون بده. یعنی من باید بیام اینجا آنالوگ اوت 0 رو پیدا کنم، این ورودی منفیش، این ورودی مثبتش. همونطور که ملاحظه فرمودید الان عدد 1140 رو به من نشون میده که این عدد کاملا اشتباهی هستش. علت این قضیه هم اینه که به صورت دیفالت دیجیتال آنالوگ اوت رو داره روی خروجی جریانی برای من تنظیم میکنه. من میرم توی نرم افزار آنلاین میشم و از اون قسمت پارامتریزیشن میگم برای من خروجی رو به صورت خروجی ولتاژی نشون میده. پس میرم توی نرم افزار و این تنظیم رو انجام میدم. خب من الان توی نرم افزار تیا پورتال اولا که آنلاین میشم، میام تو قسمت پارامتریزیشن. اگر اینجا دقت بفرمایید قسمت اینپوت آوتپوت، آنالوگ آوتپوت، آنلاین هستیم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید الان به صورت پیشفرض روی 0 تا 20 میلی آمپر است، یعنی به من خروجی ولت جریانی نشون میده. من این رو میام میذارم رو 0 تا 10 ولت. الان اگر رو ولت متر دقت بفرمایید، من یه بار دیگه بیام اینجا تو این قسمت آنالوگ آوتپوت رو 0 تا 10 ولت، مقداری که باید توی ولت متر تو خروجی آنالوگ ببینم مقدارش باید تغییر کرده باشه که عدد الان 1 ممیز. حالا لطفاً مقدار آنالوگ رو تغییر بدید، با مقدار سرعت رو تغییر بدید.
و همونطور که ملاحظه فرمایید مقدار آنالوگ متناسب با مقدار سرعت داره تو خروجی آنالوگ شکل میگیره. حالا اگر من بخوام خروجی جریانی هم داشته باشم، طبعا با همین تغییر میتونم این تغییر رو انجام بدم و خروجی جریان میگیرم، یا حتی اگر رو حالت جریانی هم باشیم میتونیم با گذاشتن یک مقاومت و اندازه‌گیری ولتاژ به سر اون باز تبدیل ولتاژی رو داشته باشیم. خب من اینو خاموشش میکنم. فرض کنیم میخوایم تو همون حالت جریانی وضعیت رو ببینیم. اگر مشخص هست الان من یه مقاومت 500 اوم دقیق دارم اینجا. این مقاومت 500 اومه اگر من تنظیمات جریان رو روی 0 تا 20 میلی آمپر بذارم، وقتی من روی 20 میلی آمپرم قطعا ولتاژ 20 ضرب در 500 میشه 10,000، یعنی من 10 ولت رو خواهم دید. این رو وصل میکنیم و نتیجه اندازه‌گیری رو از روی این میبینیم. پس من توی نرم افزار تغییرات رو میبرم روی این حالت که خروجی به صورت خروجی 0 تا 20 میلی آمپر باشه. اولین کار رو انجام میدیم. خب من این مقاومت رو به این قسمت متصل میکنم. اینجا آنالوگ اوت فرق نمیکنه چون جهت نداره. این قسمت مثبت هست. ولت مترم رو اینجا قرار میدم. اینم به این صورت. الان انتظار دارم علیرغم اینکه خروجی جریانی میده، چون میره توی یه دونه مقاومت، اون جریان به ولتاژ مجددا تبدیل میشه و من میتونم اندازه‌گیری رو انجام بدم. خب تو نرم افزارم که ما این کار رو انجام دادیم تا 0 تا 20 میلی آمپر بردیم، دوباره درایو رو روشن میکنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید علیرغم اینکه تنظیمات به صورت تنظیمات جریانی خروجی 0 تا 20 میلی آمپره، من ولی دارم خروجی ولتاژ رو با این روشی که راجبش صحبت کردیم میتونم ببینم و ازش استفاده بکنم. خب حالا فرض کنیم ما بخوایم واقعا خود جریان رو اندازه گیری کنیم. برای اینکه این کارو بکنم من همون مقاومتی که داشتم رو میام آمپرمتر رو فقط تو مسیر سری میکنم. من برای اینکه جریان در اندازه گیری از یک آمپرمتر دقیق استفاده میکنم به این صورت. اینو به اینجا وصل میکنم، از خروجی مثبت به این قسمت و اینجا هم میدم به خروجی منفی. اینم میزان میلی آمپر من هست، مشخص هست مقدار جریان میلی آمپر. خب حالا من درایوم رو الان روشن میکنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید الان 97 صدم میلی آمپر و اگر من سرعت رو افزایش بدم جریان من تا 17 میلی آمپر 18 میره و تا 20 میلی آمپر هم. پس این میشه روش اندازه‌گیری جریان خروجی، در واقع روش اندازه‌گیری جریان در حالتی که من مود خروجیم رو حالت جریان تنظیم کردم.